در ترمذی این حدیث آمدگی است که جبرائیل روز نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم آمد و گفت: ای محمد، اگر تو مرا می دیدی در روزی که فرعون نابود شد، غرق شد. رسول الله گفتند چی شد؟ خواهش کردند تا که جبرائیل نقل کند. جبرائیل گفت وقتی که فرعون در زیر بحر غرق شد، من در حال آمدم و یک کف خاک را به دهان او گذاشتم. من ترسیدم که مبادا فرعون به سوی خداوند توبه نکند و خداوند او را بخشد. مقصد از این حدیث در آن است که همچون جبرائیل هیچ کس خداوند را نزدیکتر و خوبتر نمی دانست. جبرائیل می دانست که خداوند چگونه مهربان است. جبرائیل می دانست که رحمت خداوند بی پایان است و حتی فرعون لعین اگر به سوی خدا توبه کند، شاید که خداوند مغفرت کند. و از همین سبب جبرائیل گفت من ترسیدم و یک کف خاک را به دهان او گذاشتم تا که زبان او گویا نباشد، تا که او توبه نکند و خداوند او را نبخشد. پس از این میگوید خداوند مهربان گفت: ای جبرائیل، قسم به ذات پاک من، قسم به بزرگی من، که اگر فرعون به سوی من باز میگشت، اگر فرعون از صدق دل از من مغفرت طلب میکرد، من او را حتما میبخشیدم و آن خاکی که تو به دهان او گذاشتی به من یگان خللی نمیرساند. پیش این راه را این حدیث بزرگی و مهربانی خدای بزرگ را بر ما و شما نشان میدهد. این حدیث به ما و شما میگوید که رحمت خداوند چنان بی پایان است، که خداوند چنان مهربان است که حتی علماها میگویند بدترین خلق در تاریخ آدمیت، بدترین مخلوق در تاریخ آدمیت فرعون است. وقتی که فرعون را خداوند تیار بود که بخشد، پس ما و شما هیچگاه نباید ناامید باشیم، هیچگاه امید را نکنیم. بعداً سلامت و خوشبخت باشید و هیچگاه ناامید نباشید. السلام علیکم و رحمت الله.